دوستاوا قومای گل سلام قد چپتری نوی کتاب جنرال موسی د نامی جوان تو جنرال د خدمت شما حاضر هستم. منی از این چپتر کست جنرال موسی درباره یک کمیتی گپ میزنه که نام از او کمیتی Armed Forces Nationalization Committee است و دیگه شما اگر پیشنه چپتر کست فالو کرده باشین شما خبر هستین که جنرال موسی کست ترانسفر شده در راولپنڈی که اونجا کست جی اچ کیو بود یا جنرال هدکوارترز کست و این کمیتی کست اونمونجا کست آفیسیس از اونجا بوده و جنرال موسی کست او زمان میجر بوده داودی میجر بوده منی آرمی کست و منی از کمیتی کست یک ممبرشی بوده در عنوان اسیستنت سکرتری کست. خب چپتر کست تایتلش هم اینمی است Armed Forces Nationalization Committee. خب مو کست زیاد چیزا نمونم تمهید نمونم کست موری دایرکت کست برای خودی چپتر کست بس جنرال موسی کست چپتر تر شروع نموگه امو تر کی ازی پیش گفتم که این کمیتی را هدایت داده شده بود که برای قومی شدوی فوج هندوستان کست معاینه کنه و تجاوز خور کسته در پیش حکومت کسته پیش کنه که چطور میتونه مقاصدی از این که مطابی فوج را قومی جور کنه نشنالایز کنه در کم مدت چطور کسته اور میتونه حاصل کنه بغیر از که مطاب کارکردگی فوج یا افیشنسی از این فوج کسته متاثر شونه. مو دوستایی که از پیش چپتر دیگه چپتر فالو کدونا خبر است که او زمان کسته منی فوج کسته سپاهیانشی اکثر کسته هندوستانی بودن لیکن افسرایش کسته انگریز بودن امی که مطلب گبیزی میزنه که فوج را قومی کنه یا مطلب نشنالایز کنه مقصد چی بود که مطلب دجای افسرای انگریز کسته افسرای لوکل کسته یعنی هندوستانی یا ایندین افسرار کسته منیش بایره بزمزو خاطر نا کمیटी جوړ کړه چې مطلب پروسس کسته چطور کنه چې مطلب منی اونایی که اگر هندوستانی افسرا کستو زمان کافی جونیر بودن تازه کسته منی چیزا بودن بزنا مطلب مو چطوری پروسس کنی چطور مطلب ریپلیس کنی فوجی انگریز افسرا را قد هندوستانی افسرا که مطلب کارکردگی فوج هم کسته منی زو کسته متاثر نشنه بیسیکلی ما خالی یک ریز اکسپلینیشن کردم برای دوستایی که پیشنش چپتر کسته تو نکرده و بفهمه که مطلب این کمیتی کسته چرا امپورتنت و چرا کسته جنرال موسی کسته ذکر شده. از بعد خب یک لیست میده جنرال موسی که منیزی کمیتی کسته کی کسته شامل بوده دیگه منیزی کمیتی کسته مستر گوپال سوامی آینگر کسته چیرمن ازی کمیتی بوده باز یک مسلمان نواب بوده نام نواب محمد اسماعیل خان کی سیویلین ممبر ازی کمیتی بوده و امیتر کسته پندت کی این کنزرو یک کست سیویلین ممبر ازی کمیتی بوده سردار سمپورن سنگ او هم کست سیویلین ممبر ازی بوده بعض باقی ممبرانش کست از منی فوج بوده مثل که کمودور اچ اس ام چودری کست او از طرف نیوی بوده سرویس نیوی ممبر بوده و اموتر کست بریگیدیر که استیمیا کست سرویس آرمی ممبر بوده ایر کمودور ارجون سنگ کست سرویس ایر فورس کست ممبر شو بوده وقتی که سرویس میگم مطلب از منی آرمی مطلب از لیفتننت کرنل بی ام کاول کسته سیکرتری بوده بس جنرال موسی که زمان ده عنوانی میجر کسته عهده داشته میجر محمد موسی کسته ده عنوانی سیکرتری اسیستنت سیکرتری از این کمیتی کسته بوده. خب باز میگه کمیتی کسته کم دوباره کارش کسته میگه که مطلب اولنا نشستای که اینا داشتن اما اولنا میتینگای که اینا داشتن منیزو کسته کمیتی کوشنر یا یک سوالنامه کسته تیار نه کسته که او د زیر سیکرتریت از نا کسته تیار شده و او کمیتی کسته سوالنامه که د سیکرتریت تیار شده او کسته منظوری میده بعضی سوالنامه را کسته نامنی مختلف برانچای فوج کسته منیزو کسته راینا بزمو تر کسته قد آفیشیلز برای آفیشیلز هم راینا و بعض سیویلین اداره ها کسته برای نام کسته راینا و از اونا خواسته میشه که اونا کسته نظریه خود کسته بگه که مطلب چطور میتونه این نشنالایزیشن یا قومی شدوی فوج کسته حاصل شده. از بعد کسته لیکن جواب از نباید یعنی نظرات ازی منیزی مختلف برانچای فوج که سوال نامه رای کدد یا سیویلین که رای برای سیویلین افسرز که برای ناکسته رای کدد جواب از ناکسته باید مطابق یک terms of reference بده مطابق
کمیتی که بوده اونا که از خود خاص حدود اختیارات که داشته یا مطلب بریزی خاص تعریف شده که مطلب اینا چیز اختیارات داره که اینا چیش کار منیز میکنه. جوابای هم که باید مطابقی همزو terms of reference همزی کمیتی که بوده. بازی کمیتی که هفته یک دفعه یا 2 هفته بعد یک دفعه که اینا که منیخ یک ملاقات که مکدن مطلب حساب کنی که یک میتینگ مکدن و کار از او که بله زی دیپین وقت که مطلب که یک هفتهش نه یا 2 هفته بعد میتینگ نه چی مطلب چه قص کار بوده والیوم کار مطلب شدتی کار بریز که چه قص بوده. خب یک کاری از کمیتی بود که مطلب لیستی افسرار که چیزا که تیار کنن که او افسرایی که در پیش از کمیتی که پیش میشدن و بحث درباره از اون نظرات از نا که شد که مطلب اونا دمنی سوالنامه که برای از ناری کرد یا کوشنر کرده کرد و اونا منی سوالنامه که مطلب جوابار که دادد باز اونا که قد سر از او که اینا منی کمیتی که بحث میشد و متر که این معلومات که در ذریعه سکرتریت جمع شد برای فاینل رپورت که پیش حکومت که اینا باید رپورت جور کرد یک فاینل سکرتریت بزینار که باید ناپیش حکومت که پیش میکرد. باز از بعد که چرکی جنرال موسی پارتی سکرتریت بود چرکی اسیستنت سکرتری که بود. باز از بعد اونجا اصل دیوتی سکرتریت استاف ای بود که مطلب اونا که میتینگ مینیتس امزی میتینگ را که اونا ریکارد کنه یعنی من امزی میتینگ که چیز گفتم شد چیز که گفتم شد اونا مینیتس is آمش اونا رو من از مینیتس که اونا رو باید نکسته ریکارد میکرد و باز بعد که اونا رو برای بریفینگی اهم موضوعات درباره ممبرای کمیتی که همونطور که علاوه از که افسرایی که منیزی کمیتی که میخواست از اونها مشوره بگیرم مثلا کمیتی که میخواست بعض افسرای خاص در نظر نبود که اونا میخواست از اونها مشوره بگیرن باز اونها که باید اینا سکرتریت که افسرا باید فون میکرد باز اونا جوابار که اونا را میکرد اینا جوابا از نار که باید در یک تیبل جور میکرد که منیزو که اندراج میکرد که مطلب نی آدم نی جواب رو داده باز مقابل جواب از نکست اونا باید ادرسا از نار که هم میداد باز از بعد که فاینل درافت نکست جور میکرد مطابقی اینمی سیستم امی طریقه کار که باز نار که پیش حکومت که پیش میکرد. خب چرا که مطلب برای اینکه مطلب افسرا را اینا که فون کنه و از بعد جواب از نار که گرفته مطابق ادریس نه که نامه تیبل پیش کنه اینا یک گلوک انفارمیشن که ضرورت داشت بس برای این خاطر منیزی که جنرال موسی میگه که مردمایی که منیز سکرتریت که کار میکرد اونا که اجازه داشت که از جی اچ کیو و همیتر از دیگر دیپارتمنت ها که هر رنگ معلومات که اونا ضرورت بود اونا که حاصل کنه. میتر که اونا میتونست که فایل یا پرونده افسرا را و متعلقه داکومنت ها را که اینا از مختلف برانچ های جی اچ کیو که اینا که جمع کنه. بس یک کلان حصه گواه بازی که مطلب کار سکرتری که دیسکرایب منه که مطلب کار از ناچیز بود از بعد که پیش که یک حصه دیگر که بیان نمونی زونگا که یک کلان حصه زی گواه مطلب اینجی ویتنس امو آدمایی که دینار د پیش کمیتی که پیش میشه اونار که مطلب گواه که اونو است اینجی هم یک کلان حصه زی گواه که مطلب شاملی چیف آف جنرال استاف و اموتر که چیف آف نیول آپریشنز چیف آف ایر استاف ایندین ایر فورس و چندنا پرنسپل استاف آفیسرز بودن اینا که در پیش کمیتی پیش میشه و موضوع نشنالایز کدوی فوج را که برایش بحث منه و جوابای خود خورا که در سوالنامه که داده بودن اونا که وضاحت منه اینا مطلب که موگه مطلب من کی در پیش ایزی کمیتی که پیش شده بازی مطلب مختلف پوزیشن ها که می در فول استاپ لیول که زیادتر که مطلب شموز نمایشی میگن قدر کدامش که چیف است یا مطلب اونا ممبری استاف افسرز که بودن از اونا فهمیدم که مطلب های رنکینگ افسر که من فوج بوده اینا که نرمالی پیش کمیتی که پیش میشن و اونا که درباره نشنالایز کدوی فوج که بیاسن بزمو ترکی از پیش ما مطلب در شروعی از این چپتر که گفتم که اکثری افسرای فوج که در زمان که انگلیس بود بزمزو خاطر تمامی برتش افسرز که در محسوس میکرد که نشنالایزیشن که نبود اگر مطلب از کمتر از 10 سال
نشنلايز شدن مطلب کارکردگی فوج که متاثر میشه. در خاطر اونم گفت باید که پروسس نشنلایزیشن که باید سولوشن مطلب یه آرگومنتی برitish افسرها که دمونی زبط مطابق فوجی مطابق افسرهای انگلیس که در نظر از اونا ایندین افسرها که طبعا بسیار جوان و ناتجربه کار بودن و اگر تاول از اونا که بسیار گرنگ و سنگین ذمه داری که اونا که دادم شد اونا که قابل ازی نبود که ولی از اونا که در احسن طریقه که عمل پیراش نه. بس چیف آف جنرال استاف که و نیول و ایر فورس کماندرها و دیگه سینیر بریتیش افسران که اینا هم که اصرار داشتن که تیزکدوی نشنلایزیشن که خاص کر برای سینیر پوزیشن ها که کارکردگی فوج که بسیار زیاد متاثر من. وقتی که مطلب بریتیش افسران مطلب این آرگومنت رکیمونه بزی که بسیار گرماگرم بیس که در بنیاد ازی شروع میشه به جنرال موسی موگه اینج که یم که مورا منبری کمیټیا که مطلب جنرال موسی و علاوه جنرال موسی گو کس دیگه منی فوج کو د نام کاول که اینا پیشی چیرمن پندت کنزرو که و تایک خطر نواب محمد اسماعیل را اینا که اینا مطلب تحریک منه مطلب که اونا که بوگن که ایندین فوجیا که مطلب انتخاب شده مطلب افسرای ایندین فوجیا که اینا خو مطابق استاندارد و مطابق معیارای خود انگلیزا که مطلب سلیکشن مطلب گوی است که سلیکشن پروسس یک گوده هم برای انتخاب کدوی انگلیز افسرا که هم برای انتخاب کدوی ایندین افسر که و علاوه ازو که تعلیم هم که حاصل کردن خو اینا که مگوت از خود انگلیز فوجی افسرها که از اونا تعلیم حاصل کردن از اونا که تربیت حاصل کردن بس اگر مطابق ازی گواهای یا مطابق ویتنسیز یا فوجی افسرها انگلیس که مطابق پیش کمیتی پیشتن اگر مطابق از اونا ایندین افسرز که نمیتونن ذمه داری که در احسن طریقه انجام بدن بس ضرور که اینجی استاندارد سلیکشن یا انتخاب و امیتر ترینینگ که اونا که بنیادای ازو تمام پروسس که ضرور منیزو که گو خرابیا وجود داره که مطلب ایندین افسرز که زو پروسس سلیکت شدن ترین شدن تعلیم حاصل کردن ترین شدن دنج مادن اونا که ذمه داری خود که ادا نمیتن بازی کنزرو که یک از ممبر از کمیتی که او تا که مطلب تنقید نکی مطلب فوجی افسرای انگلیس که از قصد میخواه که بله ایندین سیتیزنز یا مطلب ایندین افسرای که دمانی فوج است اونا که کم بزنه تا بزنه تا که مطلب رفتار نشنلایزیشن را که سست کنه دیگه مطلب کمی سیچویشن در درو که چیزا که جنرال موسی شمور درو بیان ده که مطلب اونجا تنشن بوده منی انگلیزای افسرای انگلیس که قد افسرای هندوستانی که بس علاوه ازی که مطلب انگلیزا اونجا مخالفت میکرده جنرال موسی موگه که در دیگه طرف یک بلوک از ایندین گواه ها مطلب ایندین افسرایی که مطلب دینوان گواه یا دینوان ویتنس پیش از کمیتی که اونا پیش میشه اونام که قد از نشنلایزیشن که مگو چندان در دلچسپی یا در وابستگی که نداشتن چرا که اکثر از فوجی افسرای هندوستانی که اونا خیال میکردن که تبالی برطانوی مطلب یا حکومت برطانیه تبالی آماده نیه که مطلب ایندیا را ایله که اونا که بوره دیگه امزو خاطر که اونا که مطلب تر چندان دلچسپی نشون نمیداد لیکن منیز نه که چندان افسرا بوده که اونا که هیچ وقتی تر دودیلا نشددن و اونا که اصرار میکردن یا اونا که میگفتن که نشنلایزیشن که امو تیم هی پاسیبل بود و باید که دیلی نشنه و ایتا نشنه که مطلب که رفتار ازی که سست شونه دیگه مگه جنرال موسی اینجی بس درباره از خود خو مگه برای 2 ماه که ما هم رویه برطانوی ها را که و هم تر هم غیر مسلم گواه ها که مطلب غیر مسلم فوجی افسرار مثل هندوها و سیکها و که جواب اونا که جوابای که منی سوال نامه لیکای کده بود چرا که جنرال موسی منی پارتی سکرتریت بود دیگه سوال نامه ها را جور کده تیار کده بسنار که میخوانده دیگه مگه ما برای 2 ماه که مطلب اونا رو مطالعه نه بزی که دزی نتیجه میرسه که آخری سفارشات که این کمیتی میخواه که پیش کنه برای حکومت او که برای مسلم افسرها که بسیار زیاد متعصبانه خواهد بود میگه از دایرکشن ازی بحثا که مشه ایتر معلوم شد که بنیادی
از اینکه مطلب منی فوج کسته که افسرا که برتی موشه یا مطلب پیش که مورا بنیاد شایستگی یا میریت کسته برای ترقی سینیاریتی کسته اشتم شد و از این بنیاد کسته اگر مطلب سینیاریتی کسته بنیادی ترقی منی فوج کسته باشه ده هایر پوزیشن کسته یک دنم مسلمان افسرس کسته نمایه چرا که او زمان مطلب زیادتر مسلم افسرا کسته جونیر بوده بس برای جو کسته جنرال مساعد مثال بودم که منی فوج کسته تمام سینیر ترین مسلم افسر کسته بریگیدیر محمد اکبر خان بود که مطلب او مطلب زمانی چیزر کمیټر کسته دروګه مزه که او مطلب د 1950 د عهده میجر جنرال از پاکستان آرمی کسته ریټایر میشه دیگه او کسته منی مطلب بریگیدیر محمد اکبر خان که مطلب سینیر ترین مسلم افسر منی فوج کسته بوده او خو از یک گروپ غیر مسلمان ولا کسته افسر بوده زو که بسیار زیاد جونیور بوده و جونیور مسلم افسران دیگه مسلم افسران کسته اونا از محمد اکبر خان کده هم جونیور بوده یعنی منی زیوم کسته کافی گیت بوده دیگه همزو خاطر کسته جنرال مساعد مطلب محسوس نکی اگر بنیادی ترقی منی فوج کسته سینیارتی باشه دیگه منی ټاپ لیول کسته صرف غیر مسلم افسران هی کسته ما و چرکی اکثر مسلم کسته جونیور بودن دیگه اونا گوجه کسته نمیرسن دیگه همزو خاطر جنرال مساعد مطابق فهم حالات کسته وقت که ما داشتم دیگه این میخوای قد از نواب محمد اسماعیل که منبری یک سیویلین منبری کمیتی بده میخواسته که قد از او کسته ملاقات کنه و هم اسیسمنت از خود از حالات کسته او را آگاه کنه دیگه هم گفت اگه لیکن جنرال مسام گفت او زمان ده کسته ما که مطلب ما د ذهن خو کې ایډیا داشتم که مطلب د بنیاد سینیاریتی ګرشونه مسلم افسران کسته د منی فوج نمایه پیش نمایه دیگه اون ما کسته مسئله زی بود که باخ د ذهن چی بود لیکن برای زود دستاویزات و او داکومنت که ضرورت از بود میگه تو کسته د دیسترسی کسته نبود دیگه مطلب تر اویلیبل نبود که د عنوان یک رپورت کسته او کسته پیش کنه نامار پیش از نواب اسماعیل کسته دیگه همزو خاطرم گفت برای ما از خاطر ازی مشکل بود که ما اونار کسته که اونار داکومنت کسته یا مطلب می افسرار رینکینگ را اینا د بنیاد که کو معلومات جمع کنه یک رپورت جوړ کنه گفت ما برای ازی کسته مشکلات داشتم چرکی مطلب تمام حرکات زیما کسته مطلب جنرال مساعد بارز خود میگه تمام حرکات کسته زیر نظر کسته بود که همزو خاطر کسته ما زیاد محتاط بود دیگه او وقت کسته ما کسته مترکیزی پیش میگم گردزی پیش نه چپتر کسته ذکر شرکت ده که ای کسته دمانی افسرز میس کسته زندگی مکده که و افسر میس کسته د دوران جنگ کسته تمپرری رزیدنس بوده مطلب تر عارضی و طور پر کسته جوړ شده و هر افسر کسته دمانی ازی میس کسته صرف یک دنه یک دنه بیدروم داشته و یک دنه اتیچ چیزا کسته بادروم داشته بس جنرال موسی کسته مطلب ما ये फैसला करूँ कि माँ के बरेजी की मतलब एक नोट कैसे तैयार करूँ इंफॉर्मेशन कलेक्ट करूँ एक नोट माँ कैसे तैयार करूँ कि और द पेश जी नवाब इस्माइल पेश करना बस ये फैसला ना कि मतलब टीम शाउ टीम कैसे ये द बाथरूम शिश्ता कैसे कार करना बस मुतर की मतलब द पेशना चैप्टर आगती बाथरूम कैसे पर्दा इश कैसे था कोना कोना बस पर्दा की मनी बाथरूम जी शिरचाई रंग बदा वो कैसे काफ़ी कोना बदा जनरल मुसा कैसे कपड़ा पर्दा कैसे फस मन पर्दे बाथरूम का गजाइज कैसे को दना पर्दे मोटे सियाह कैसे मिजना ताकि मतलब बिरो कैसे درونی बाथरूम कैसे मालूम नशना बस ये बाथरूम कैसे को किलकिन नशता की तरफ या उली वदा دیگه همزو خاطر کسته وقتی که چیزای پرده سیار که میزنه منیزو باتروم کسته روشنایی زیاد کسته نمیماد خب از بعد میگه ای بیتمین خوره محمد حسین را کسته در بیروی کمره کسته اینا استعدام کرده که اگر گو کس میخواست درون کمره با جنرال موساد کسته او خبر کنه دیگه میگه یک هفته وری کسته منیزی باتروم کسته شاوت میشنه مطلب نار کسته نوت نه افسرار رینکینگ را د بنیاد سینیاریتی تمام نار کسته نار کسته بریز دو کسته نوت های کسته بریز تیار نه و تقریبا یک هفته میلیگه که مطلب کار کسته و خلاص منه و تمامی زی رپورت کسته ای کسته تمامی زی لیستی تمام سینیر افسرا که تمامی فوج بوده امتر کسته مثل بریگیدرها و کرنل تمامی آرمی نیوی و ایر فورس کسته بس مقصد از ما بود که نواب اسماعیل رو بگم که کدام جای کسته مسلم افسرا را در بنیاد سینیاریتی کسته تعیینات کنه دیگه مگه
جنرال سام اگرچه کار بسیار سخت بود، مطلب منی باتروم شتو لیست تیار کدو و غیره کسته، لیکن گفتی کار ما ایگنور نمیتونستم از خاطر ازی که لازمی بود. بازی باعثی تسلی خاطر از جنرال موسی بوده که مطلب دزی پوزیشن است که مطلب دستاویزار کسته جمع کنه و ما تر محسوس میکنم که مطلب کسته مفاداتی از این مسلم افسرار کسته خیال چی میلم خود مطبی تصورات جنرال موسی است که اون چی کسته بیان از بعد وقتی که مگه رپورت ازی تیار میشه، باز بعد از یک کمیتی میتینگ که جنرال نواب اسماعیل داشته، جنرال موسی قدزو درخواست ملاقات مونه تا که مطلب گفته نکاتی که مطلب در ذهن خود داشته مطلب بور کسته برای زی چیزا کسته نواب اسماعیل برای زی کسته بیان کنه. نواب اسماعیل کسته راضی میشه که مطلب بعد از ملاقات بعد از چیزا کسته بعد از کمیتی میتینگ تیم ای پیشین تیم کسته او را ملاقات کنه. بس بعد از غروب آفتاب کسته جنرال موسی کسته در نارت وسترن کسته هوتل موره که اونچ کسته نواب اسماعیل کسته منیز هوتل قیام کرده بود. بس در او تیم کسته وقتی که جنرال موسی در چیزا کسته موره در منی میمان خانیش موره، او زمان کسته نواب اسماعیل کسته یک چندن میمان داشت که او از آبایی علاقه ازی نواب که در نام میریت است، در اونچ کسته میریت یا میریت است، در اونچ کسته او مهمانا کسته ماده بود از علاقهش کسته دیگه. وقتی جنرال موسی که داخل میهمان خانه میشه بازی کسته مهمانا کسته رخصتی گرفته کسته اون اموره نه جنرال موسی کسته لیستار کسته نواب را نشو میده. نواب کسته بسیار مطلب دلچسپی میگیره منیز لیستا از مگه جنرال موسی مگه ما بسیار زیاد خوشحال میشم که لیستار کسته تاول از ما کسته کنی و کاری جنرال موسی را کم تعریف هم کسته مونه. بس بعد از کم گفتگو یا چند سوالایی که جنرال موسی از نواب منه مطلب معلوم میشه که نواب هم کسته از طریقه کار از کمیتی کسته مطمئن نیست دیگه. بعد از این ملاقات کسته جنرال موسی کسته دو دفعه دیگه هم کسته خد نواب ملاقات نه و مزید معلومات کسته و فراهم منه دیگه. منی ازی تمامی گفتگوهای خود جنرال موسی میگه که قد از نواب داشته. جنرال موسی ایرگه میگه که ای که مطلب منی فوج که مطلب بنیادی قابلیت و سینیاریتی که اشتا مطلب تقرری که منی فوج میشه د بنیادی سینیاریتی و قابلیت مطلب تو باید پرنسپلی قد از مخالفت نکنی، چرا که یک قابل قبول شده پرنسپل است که مطلب منی فوج کسته ترقی کسته بنیادی سینیاریتی باشه و بنیادی قابلیت باشه، تو قد از مخالفت نمیتونی. البته برای که مطلب مسلمان افسرها کسته مطلب از منی سینیر لیول اونا کسته محروم نمونه، باید کسته مطابق ریشو یا آبادی مسلمان در منی فوج برای نه کسته یک علیده کوتا کسته گرفته شده. بس دیگه مطلب قدی تر انتظامات شونه مطلب یک کوتا سیستم اگر منی فوج کسته شونه برای مسلمان کسته خاص طور پر برای مسلمان افسرها کسته بس حتی الامکان کسته در منی سینیر لیورا کسته چندن تقرری مسلمان هم کسته در میتونه کسته داشته باشه. بس نواب مطلب راضی میشه قد جی پروپوزل جنرال موسی کسته، لیکن نمی آخری ملاقات که قد جنرال موسی مونه باز نواب کسته جنرال موسی را ایرموگه که ما لازمی نیست که مطلب می پروپوزل را یا می جواب خور کسته در پیش کمیتی کسته پیش کنم. بس جنرال موسی کسته کافی ایران میشه از خاطر ازی که مطلب کافی مهنت کرده در رپورتر جمع کرده ده 3 دفعه قد از نواب کسته ملاقات کرده ده دیگه مطلب بسیار زیاد کسته برای ازی کسته پریشان میشه جنرال موسی. بس همز خاطری از نواب پرسان نه که آیا تو میخوایی مطلب ما یک کار خور ادامه بدم مطلب ما کسته انفارمیشن که ما جمع منم قد است تو که پیشنمای نار ما جمع کنم. بس نواب کسته بس کم شکار زی تذبذب میشه مطلب کم تر نمیخوای که مطلب اصل وجر کسته بوگه، لیکن چرکی مطلب چرکی بلی جنرال موسی کافی زیاد اعتماد داشت. بس همز خاطر جنرال موسی را میگه که میتونه ترمزی امزی terms of reference امزی کمیتی کسته بالکل چینج شونه دیگه. terms of reference ازو بیسیکلی این میود که مطلب چیزر کسته فوج کسته نشنالایز کنه همطور که مازی پیش کسته گفتم، لیکن نواب اسماعیل کسته یر دراویر مگه که اینا دجایزی صرف کمیتی کسته ای تر مقصد چی نمشه که مطلب صرف انگریز افسرها کسته پس کنه دجایزی کسته ایندین افسرز کنه که مطلب نشنالایزیشن، بلکه اینا میخواه فوج رو دو تقسیم کنه.
دیگه مطلب آرمی رو کسته منی دو آرمی تقسیم کنه، نیوی رو منی دو نیوی تقسیم کنه، ایر فورس رم کسته متر کسته منی دو دن ایر فورس تقسیم کنه. مقصد چیه که چرکینا درو ملک کسته درو پارتیشن شد دیگه تاوت امریکا کسته. جنرال موسی هم گفت دیگه مطلب یه برای جنرال موسی کافی شاکینگ بوده، مطلب کسته زی پروسس کسته خبرت نبوده. باز جنرال موسی هم گفت وقتی که مطلب یه گبی نواب را کسته میشنوه تر محسوس مونه که مطلب تقسیم فوج کسته بسیار ناممکن است، خاص طور پر بغیر از اینکه توالی گو سیاسی فیصله نشده برای مستقبل سب کانتیننت یا مطلب برصغیر یا مطلب جنوبی آسیا یا مطلب انڈیا متحده انڈیا زمان که است بود. دیگه همزو خاطر میگو تاو زمان را که است گوی تره اندیکیتر ایت نبود، یکو دنهی تره گوی اشاره ایت نبود که چیزا که است که تر مطلب پاسیبل است که فوج که است اینچ که است درو دو تقسیم میشه منیزی که است. میگو نه صرف مطلب خودی جنرال انسان بود، جنرال انسان خبر نبود بلکه منی کمیتی هم که است گو کس تر خبر نبود دیگه که مطلب مسلم لیگ که است تا چی حد را که است منی جدوجهد خو برای تخلیق پاکستان برای جور کدوی پاکستان که است کافی پیش رفته باشه. بس میگه جنرال موسی میگه نه صرف که است برای کمیتی که است خبر نبود که مسلم لیگ که است مطلب چی قصد پیشرفت کرده برای تخلیق پاکستان یا برای جور کدوی یک نو ملک برای مسلمانان که است. میگه برای ازما که است حیرت انگیز ای هم بود که حتی آیلینگ که است و همینطور کلان افسران انگلیس هم که است از این معاملات که است خبر نداشتن. از او که مطلب که از بحث نه که است معلوم شد که صرف چند ماه پیش که است اونا درو پیشی کمیتی که است شواهد پیش میکردن که اگر مطلب مو نشنالایز فوج که است نشنالایزیشن پروسس که است مو تیرس کنی فوج که است کارکردگیش که است متاثر میشه درو انگلیس افسرا که است مطلب زور میزدن که نشنالایزیشن پروسس فوج را که است سلو کنه و زمین مطلب جنرال موسی میره از اندیکیتر میگیره که اونام خبر نبود که در اونجا دیسیژنی تر شده که کرتا فوج را که است دو تقسیم کنه. دیگه میگه وقتی که مطلب از اول نه حیرانگی که مطلب ما کم برو بدر شدم در زی نتیجه رسیدم که نواب که است ای گبار نمیزد اگر کافی اعتماد نمیداشت که مسلمانا که است سیاسی جنگ را بردن یا سیاسی معاملات که است در فایده از نه که است درو ختم تمام میشه. دیگه باز جنرال موسی میگه که از بعد احساسات از خود بیان نمیگه که است برای از ما که است بسیار تر جذب انگیز بود، مطلب چیزا که است انسپایرینگ بود که مطلب ما که است ایسی یک چیزا که است ایسی یک آزاد ملک داشتن و برای یک آزاد ملک است خدمت کنم. باز یک چیزر که است منی یک ذکر یک جمشودی دیگه یا مطلب یک میتینگی دیگه کمیتی که است منی که است اورم ذکر شد منم گدا اپریل یا مای 1947 که است منی یک میتینگی که مطلب می چیزا که است کمیटी की कदत मनीजू के अस्ता नवाब के अस्ता चेयरमैन कमेटी के अस्ता परसान कि अगर अजमजी कमेटी खास्ता शना कि दो अलाई द फौज नेशनलाइज करना दे जाए कि मतलब इंडियन रखस एज ए नेशनलाइज करना मी मतलब दो अलहदा मतलब फौज दो तकसीम करना बेसिकली कैप्शन है कि अगर दो अलहदा फौज नेशनलाइज करना मी कमेटी के अस्ता ये कार चतुर पेश और चर की कार कमेटी नेशनलाइजेशन वजीम कर जैसे कि मतलब वो सिर्फ दोबारा इंडिया एक फौज सोच करनी मोबाइल दोबारा दो दन फौज सोच करनी दो आर्मी दो नेवी दो एयर फोर्स के अस्ता अगर मेरे मो बखाय नेशनलाइज करनी मेरे के अस्ता कमेटी के अस्ता चतुर पेश دیگه این سوال که است مثل بمب ولی که است اونجا پاره شد دیگه آینگر که است جواب داد که terms of reference از کمیتی که است اجازه نمیده که مطابق قسم خیالات که است اونجا بیان شونه بعد پندت کنزرو که است و همینطور سمپارن سینگ که است تجویز که باید که است یک که است پیش حکومت بوره و از حکومت خواسته شنه که اونا که است موقفی درباره موقف مسلم لیگ که است پوزیشن فر واضح کنه دیگه او زمان که است کم کم آور کی یک سیاسی آور کی بود مطلب غبار کی پولیټیکل مطلب بود که است است کم پس میشه و یک واضح میشه که هندوستان که است درو تقسیم میشه دیگه بس لیکن باوجود هم که مطلب درو واضح شد که هندوستان تقسیم میشه فوج که است منیزی تقسیم میشه حکومت که است منیزی تقسیم میشه دیگه لیکن کمیتی که است عمومی کاران پر که است جاری میره بس د مای 1947 که است جنرال موسی که است د عهده لفټننت کرنل ملاحظ پیش که است عهده میجر بود وزیر که است ترقی دادم شد د عهده لفټننت کرنل که است و د پست اسیستنت ادجوتنت و کوارتر ماستر که است د علاقه بهار و اڑیسا که است اون تعیینات میشه
برای امزی کسته ی از دهلی کسته در دیناپور نزدیکی پटना کسته موره. دیگه آخری رپورتی کمیتی کسته بعد از رفتوی چیزا کسته مکمل میشه، بعد رفتوی جنرال موسی کسته مکمل میشه. در آخری رپورت جنرال موسی ما آخری رپورت را کسته ندیدم و نه هیچ دلچسپی داشتم که آخری رپورت بینگردم، چون که ملک کسته در او دو تقسیم میشد و این رپورت کسته بله فوج پاکستان کسته قابل عمل کسته نبود. دیگه ما در شروع از ویدیو کسته ما کسته جی اچ کیو را کسته راولپنڈی گفتادم. در نظر از ما کسته جی اچ کیو زمان کسته در دهلی بودم. میخواست یک لاست کرکشن کسته کنم، چون که آخرش کسته آخرای چپتر جنرال موسی که مطلب او از دهلی کسته در دیناپور نزدیکی پटना مورا وقتی که مطلب ایره در عهده لفټننت کرنل کسته ترقی دادم شو و او را کسته از منی کمیتی کسته از منی از اسیستنت سکرتری کمیتی کسته ایر کسته چیزامونه ترانسفر منشره در پست اسیستنت ادجوتنت و کوارتر ماستر کسته در علاقه بهار و اردیسه کسته. خب نه بخیر کسته دیگه چپتر شرکسته که چپتر دایش هسته ور کسته در منی نیکست ویدیو کسته برایشون پیش من یک جهان تشکر. شبتون خوش دوستان.